خب بچه‌ها جونم، امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید، درستش کنید کنار خانواده، از این غذای گیلانی و خوشمزه لذت ببرید. اینم به نظرم داره. بله. میدونی چرا؟ حالا این از نظر منه که من جزء تجربه‌ام پایین‌تره. چون سیرا بیرون میمونه کل میکنه. به خاطر اون کلاش میذارن که دیگه مال انزلی نیستی. آخه من مال دهدم ولی خدای کل میکنه یا نمیکنه؟ کل چی؟ خب بدن جوانه میزنه. تلاشتون رو بکنین، به هر چی که میخواین میرسین. مثل من که اینقدر این چند وقت تلاش کردم، خلاص دیگه به آرزوم دارم میرسم. و اینکه من خیلی ستاره رو تشویق کردم که دوباره کارشو شروع کنه. آره واقعا گفتی درست کنه. خب میدونم چرا هر چیزی من دارم تو هم دوست داری داشته باشی. چون حسود کمبینم. از این چیز صراحت خوش. بچه‌ها چطورین؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز اومدیم خونه مامان، قراره به روش مامان باقالی خورش بهتون یاد بدیم که یه غذای گیلانی و خوشمزه است. این آقای دومم تازه بهتر شده، شروع کرده به سر و صدا و خوندن. خب آله جون بیا مامان صحبت کنه. سلام علیکم، حال شما خوب هستین؟ خیلی ممنون، سلامت باشی، همیشه خوب و خوش باشین، تن سالم، دل خوش داشته باشین، خانواده شما. الان ما باقلی رو شستم، آماده کردم، باقلا خورش خودم درست میکنم. اینجوری سیرم درست کردم آماده، سیر خرد خرد میکنم میریزم توش. بعد شیفید دارم، نمک و فلفل زرجبور میریزم، روغن میریزم. بعد اینا سرخ میکنم، یه سرخی میکنم، بعدا شما ببینید. یه سرخی میکنم مامان. من قبلا آموزش گذاشتم، من اول سیر رو با روغن و زردچوبه قشنگ یه کوچولو تفت میدم و سرخ میکنم، بعد باقالی و بعد در آخر شویدو میریزم، بعد دیگه آب. ولی مامان اینا اولا که آبدار دوست دارن، از الان بگم یه غذاییه که مامان خیلی آبدار درست میکنه، ولی الان نمیدونم چون بچه‌های من آبدار دوست دارن. امیر من، محمد من، اون میشه همه بچه‌ها. نه همه بچه‌ها نه، فقط پسرای من دوست دارن. پسران که فقط امیر و محمده، علی دوست ندارن. اونجوری آبدار زیاد علی دوست نداره، خوشش نمیاد. صداره که اصلا نمیخوره، سیمینم خیلی کم، اکرام مایم نه، همه خوش میخورن. آره من قبلا البته غذای محلی واقعا دوست نداشتم، ولی الان چرا خیلی دوست دارم. میدونی چه؟ بخاطر اینکه 6 تا بچه داشتم، خلاصه وضع روزگار زیاد خوب نبود، ناچار بودم باقلا خورش درست می‌کردم، آبدار زیاد میکردم، یا سبزی قرمه یا هر غذایی درست میکردم که به همه برسه. آره به همه برسه. حالا به اینا بعدن تازه داماددار شدم، امیر میگفت برای دامادت بیشتر رختی، برای من کمتر رختی. اون یکی میگفت برای اون بیشتر رختی. گفتم خدای من چیکار کنم؟ یهو همه را آبدار میکردم، بین اینا قشنگ تقسیم میکردم که خیال همه راحت بشه. آره مامان از این چیزا گذاشته بود، گمج بزرگ خیلی خوشگلم هست. تازه گفت گرفتم ولی خیلی بزرگ بود. گفتم مامان این مقدارش کمه، تو این بهتره. وگرنه داخل گمج درست میکنن. داخل گمج خیلی خوشمزه میشه، همینجوری هم خوشمزه میشه باقلای من. ولی میدونی چیه؟ گمج من بزرگه، کوچولو شکست یه دونه داشتم، دادم به یه نفر. گفت من ندارم، من دادم به اونا، به دوستم دادم. الان ما باقلی رو که شستم، سیرم که شستم، همه رو خرد میکنم میریزم تو باقلی. بعدن فلفل زرجوبی نمک میریزم، روغن میریزم، میذارم تو گاز سرخ بشه. شفیدم میریزم که تو گاز سرخ بشه. بعدن که قشنگ سرخ شد، اون یه ذره آب میریزم. آبش سرده یا گرم؟ نه آب سرد نمیریزم. ولی بعضی نفر آب گرم میره، من نه آب گرم سرد. حالا کنار این غذا دیگه کته، برنج کته میذارم. ما میگیم دمی، برنج دمی میذارم. بعد کولیشور دارم بچه، یه دوستم به من 3 تا کولیشور داد، اونم گذاشتم اینجا که سرخ کنیم. کولیشور، باقلا خورش کولیشور، ترشی 7 بجر با پلو با ترا. خیلی مزه غذای خوب میشه. خب الان اینو بیارم رو گاز بذارم. نه بذارم اینجا. نه خب میارم اونجا. بریم. اگه تی خروس بلده، تی فندق الان بله 1 میلیون فندق فقط خرج بگده. ای خدا مادر این بچه تو رو چیکار داره؟ فقط یکم میخونه. بچه تازه به حرف من کار بگره بچت میاره.
باشه بذار بخونم برای خودش. باقلا خروش روغن مایی زیاد مزه ندارم. باید روغن جامد بریزم. آره روغن جامد. خب من اینا رو بذارم اونجا. این برپریده رو خودت گیره خوش کنه. الکی واسه مانور داره این کارو میکنه. مانوف چینجا اینجا رو لافیدانگیری. سلام عادل جون، سلام بچه‌ها، خوب هستین؟ روزتون بخیر باشه. این جاری لافیدانگیریه. لافیدان چیه یعنی؟ لافیدان یا لابدان؟ لافیدان. الکی از این باید تاره عنکبوت میگم. من از صبح اینجا بالا شدم اینا تازه دارن نهار درست میکنن. عادل جان من قسط آوردم 5 تومن واسه 5 تا هفته، ولی من اگه بودم با این شرایط نمیگرفتم از کسی. به خدا میگیری؟ خدا جان ببین در حضور تو 5 تومن پول 5 تا هفته. دستتون در نکنه، خیلی زحمت کشیدیم. بچه‌ها که به ستاره گفتیم عید برام اونو بگیره سورپرایزی برام بیاره. خیلی خوشحاله. مامان تو الان گفتی من یه گمش داشتم، یکی از دوستام خواست بشتم، تو چرا من اونو ندارم من نمیدی؟ چون نمیتونم، خوشم نمیاد. بعد میدونی عادل چرا این میاد من مثلا میگم درست کن، این میاد پاشو جلوی تو اینجوری میکنه؟ چرا؟ این معنیش چیه؟ نمادی که بعد رفتم خونه صدای خدای مهربانه، دوست داره برای تو، ولی الان دست صداری نمیرسه. الان 1 میلیون بردی. 1 میلیون برای فندقش این بچه منه، تو خواهر منی. خانم تو اگه بزنی انونی دیزای بیده. خب من جارو بکنم بس سیمین نکن. سیمین 1 میلیون و 1 میلیون نیم برای این خرج کرد. دیروز اون هفته دیدی که جمعه ما همه نشستیم ما همه گریه. خودم من گریه کردم قیامه گفتم تو این بچه توی برای تو عزیزه، بس تو بچه من نیستی. منم بچه تاخش رو به من بده. میده تو که ماشاءالله از اینا میگیری. بذار دستش از مادر دستش برسه خلاصه یه کاری برات میکنه. شاید حالا معلومه ولی من میام عادل من میگم میخواد سورپرایزم کنه. ها برو تو 5 تومن بگیر من 5 تومن پول عادل. ولی من اگه بودم نمیگرفتم، میگم گناه داریم بچه. چه رنگی؟ تو چه رنگی می‌خواستی؟ من مشکی. حالا بذار ببینم من دقیقاً عین من تا عادل جان بیا. نه عادل من عین این میخوام. عادل بیا. شو کنار مرمی من رفتم. الکی با اون اومده که بهتون نشون بده داره کار میکنه. ببین زرجبور ریختم. برو جلو. بعد زرجبور فلفل و نمک ریختم. الان میخوام سفید بریزم. بگو این سفید برای کی بود؟ سفید خوشگل مال آقا امیر عزیزم بود. ولی به خاطر آموزش، به خاطر آموزش که میخوام خارج بدم این مال داداش امیره. ما بعد من از یک کمد تو برداشتم. وای خاک میسته میبرم. خواهده گفتم من در پول بده این دکتر. خواه نگاه کنم سیدار این شبیدم ریختم. روغنم روغن مایی خوبیست برای روغن جامد خیلی خوبه. آره جامد مزه این جامده. کرم مومو خوبه نه؟ کرم خوبه ولی بابا کرم دوست نداره. شاید یه برای این بغلا خورش خورد بابا دوست نداره. ببین به فکر همسرشه. خالصی این بله. چرا هر چیزی من دارم تو هم میخوای داشته باشی؟ نه اونم عروضه داره دو. من آرزو دارم. آرزو من کی مدرسه صنعتکاره؟ شوهرشون صنعتکاره. برای من اینجوری چیز نکن. اون مردم صنعتکار ولی خادی اصلا رنگکاره. رنگکاره. مثل آقا عادل نمیتونه اینجوری درست کنه. خب میدونم چرا هر چیزی من دارم تو هم دوست داری داشته باشی؟ چون حسود کمبینم. از این چیز صراحتت خوشم اینجوری گفتم عادل 100% میگی تو درست کنی. شاید یه فکری کنم چون دوستان خیلی اصرار داشتن که ستاره جون تو رو خدا این سیمین رو ما خیلی دوست داریم برات سیمین با اینجور محبت کارا رو میکنه دل شما هم به دست آورده. ببین کی من از این کانال برم واگذارش کنم به سیمین. من که مطمئنم آخرش درست میکنه عادل، یعنی شما درست میکنی. میدونی مبلمون خیلی زمان برد. این نه دیگه پایه رو عادل درست کرده پسره هی امروز فردا میکنه نگرفته که بیاد اون رو درست کنه عادل تایمش آزاد بشه. میدونی؟ آره اون گیر اونیم الان. عیب نداره درست میشه بابا. آره منم شوخی نمیکنم ولی
ولی خیمه ولی میخوام یه فکری جان براش خدا سلام میکنی شاید یه فکری براش کردی. بچه‌ها دستتون در نکنین که اینقدر تو فکر منین. این که تو فکر من نیست. بابا خروج با پلای داری میزن الان برنجم داره میزنم بگو. ناشرم الان شرایط نیست وگرنه برای بچه‌ها یکی از اون رقصای خیلی قشنگ می‌کردن که زودتر بگن حتما درست کن. میدونین چی بود؟ اون روز که داشتیم از اون کاغذ نویسی برام انی دوره بزنم بهتر آره خطرناک نیست. آره اون روز که مامان داشت این کال کباب درست میکرد یکی از فالوورام راستم گفتا گفتش که شما دوتا موندین بعد مامان بنده خدا داره با اون دستش مثلا داره میسابه حواسمون نبود ولی خب اون تخصص ما ما بلد نیستیم من فقط لته جارو میتونم بیام جا به جای خونتم کنم ها خب بعد نظر بدیه تموم کردم تو مبلت نهیم عادل جان من میام برای تمیزگی در عوض آینه نه همینجوری ما مطمئن باش بتونیم حتما برات انجام بدیم تو فکرش هستم چقدر جلو میافتی با این کار خیلی ببینم برات میتونم یه کاری کنم باشکه وای اینو زغ بگید دستدار میخوای آینه منو برداری آره میتونم ببرم امروز با ماشین نه بابا اونو باید حتما آره خب بس اون سمیزم ببریم هم میزه میزه فندم اما هیچی نرم ما که دبلو الان که من نگاه داشتی دل منو چیز میکنی نه درست آخه منم بدبخت میزای ما اونه چی بکنم این دوتا گیر کردن میزه من خب میزه منو میدم میگه وانه چی میاد میزه من حالا تو گرد به درد من مربع خب میدیم به اکرم حالا خوش میده بذار اکرم چی میجوره مگه مستطیله نمیشه من کلاس قرآن دارم میز کم آخه خب مربع اون موقعی که طرف بگفتم بای برده بده خب دیگه ما یک مربع میدیم به اکرم مستطیل میاره خونه شما بعد نه خوبه درست مربعه گرد نیه نه مربع اونم خیلی خوبه واسه چیزا بزرگه ماشاءالله خیلی آخه خوبه بزرگه گویم بولون خب نیه میده اکرم اون میده آره اون برای شما مناسب تر آره دیگه یه موقع چیز کنه عادل دیگه اگه چیز دیگه هم خواستی یا دیگه وانت که داری میاد وای یا اول میکنه تی اینه کرنه بدی نه بابا براش درست میکنی درست میکنه خلاص عادلی نرده عادل جا حالا عادل خود من دعاتون میکنم جا به جا میام کمک میکنم نمیخواد من چه جا ما پله آسانسور عادل بیا اینجا ببینیم مامان چیکار داره ببین بچه ها این الان داره سرخ میشه این قشنگ سرخ شد من اینو میدونی چیکار میکنم اینو یکم آب میرزم سرشو میذارم این قشنگ آبم میگی چون همه نمیدونن چقدر من همیشه یه بند انگوش بیشتر از خودش من میرزم تو یه ذره بیشتر میریزی آره من یکم بیشتر میرزم بعد حرارت هم زیاد میکنم الان آب خواهیم بکنم تو اجر بکن نگاه کن آره انا پارچه آب نه تصویر نه اونو بکنم ببین چجوری سرخ میشه این سرخ شد من عاشق بالا خورشم آره من میدونم خدای مایم عاشق بالا آدم خورشم خیلی دوست داره ولی من اصلا دوست نداشتم میگه غم داره ولی خب من خیلی دوست دارم من قبلا اصلا دوست نداشتم ستاره اصلا غذای محلی نمیخورد خدایی نمیخورد خدا عادل جان سالم میکنه عادل بوسه خلاص ستاره خودی هم میچاره این باقالی هم بچه‌ها دوست داره عادل این همه چی میخوره این باقالی هم بچه‌ها اسمش پاچی باقاله پاچی باقاله محلی هم تو پاییز داریم هم تو تابستون درسته هم تو پاییزی پاچی باقاله پاییزی خیلی خوشمزه بچه‌ها ولی پاچی باقاله بهار تابستان زیاد مزیگ پاییزی داره شیرین میشه نه اون فکر کنم شیرین میشه اون محلی اون اونجوره کشاورزی امروز بابا میدونی چی میگه بابا کجا بابا رفته محل رفته مزرعه روستای ما مزرعه روستا امروز بابا آمدم من اینجا دراز کشیده بود یه لنگش هم گذاشته بود رو اون لنگ دستش هم گذاشته بود اون پشت کنار بخاری بچه‌ها دیدن اون قیافه بابا رو خیلی اصلا خندم گرفت و بهش گفتم که اینجا چرا دراز کشیده گفت هیچی دختر چیز بکن زیاد خودتو خسته نکن همینجا تمیزه این بر اون بر اصلا کم جارو کن خسته گفتم به خاطر من میگی یا به خاطر جارو برداری گفت به خاطر جارو برداری
خودم من آره که اینجوری گفتی خیلی جالب میکنم. چرا مرد رو اذیت میکنه؟ الان دومی چه حسابی جارو برقی مالا من خراب نکردم. چرا این برام میکشید با اون نه داری باور کن این جارو برقی خوب نیست. منم دارم ستاره مثلا. مکشش خوبه ولی مورد آره یا یا شاید بشه موره فکر میده ولی فکر نه فکر نکنم. آره نمیشه. آره بچه این الان بچه‌ها دیگه بیان ببینید. این دیگه خوب این الان شد. خوبه نگاه کن هیچ آب نداره خشک و خشک باروغن با سیر با شیرین الان آب میریزیم. الان من آب بریزم. بریز ببینیم چقدر میریزیم بریز خب مثل؟ آره این خوبه این خوبه من چشمی میریزم بچه حالا یه باقله شما اگه دوست نشی شما کمتر بریزید خیلی زود میپزه بعد. الان حرارت رو چیکار میکنی؟ کمه نه جوش بیاد کم میکنی. آره. بعد در عرض چقدر چون بعدا میخوای تخم مرغ بزنی اون لحظه 20 دقیقه پزه تا 20 دقیقه پزه الان سرش نه که بجوشه بعد کم میکنی. گوشش کم کنم تا خودش تو چی داری میکنی؟ من برم این جارو بکنم. بچه‌ها بخاطر صدا من اینجا واسه من اونجا دارم جارو میکنم. میدونم ندارم. میخوام یه نگاه کنه ببینه من دارم جارو میکنم. برو ببین. میبینه. الکی میاد اینجا هی دل شما رو به دست بیاره که ببین بیا ببین بیا اینجا دنبال من اینجا جارو هست یا نیست. هست میدونی بس. من اصلا تو سرما چی نرم پولی برشه داره ببرید. بنده خدا به درشهرم یه دونه پولیور سویشرت برای عادل خریده تازه. عادل امروز اولین روز پوشیده. میگه که عادل این کی کنه میشه به من بدی. تازه امروز پوشیده. الله اکبر چقدر به این میاد. خودت دیدی تو آینه؟ میاد عادل. میتونه اینم بگیره؟ وای خیلی خوبه. براش هم خیلی این خوب. این چی؟ مثلا تا سال دیگه کنی میشه سال دیگه بدی به من. همونجوری بهت میده. بگیرم الان برم دامادم اونجوری نیست. این خواهر من نه اینجوری میکنه پاشو. این یعنی اینکه بردم خونه حسابتون میرسه. بیا عادل من نمی‌ذارم یه حساب تو بده. من عقلمو خوردم بگی بیا نه مال خودم. بودی گرمت شد. خب در آره آره با خدا ببین من وجدان اینجا وجدان کاری بالاه. با عادل صدا بود. داخل خروش باید حتما کلیشی رو باشه کلیشی رو گذاشتم یه دوست داشتم دارم 4 تا کلیشی داشت اینا گذاشتم خالی اول شستم قشنگ تابره یه ذره روغن ریختم گذاشتم کلیه رو گذاشتم الان کم کم اون سرخ میشه ما کولیشور شاید خیلی ها ندونن کولی ماهی که یه دیگه. ماهیه ماهی، درسته؟ آره. بعد چجوری شورش میکنن؟ کلیشی رو هم مایشوره فرق نمیکنه این نمک قشنگ اونا چی میکنن یه روناس؟ آره روناس داره بعد مایشور قشنگ میچینن توی یه جایی مثلا یه برنجایی یه ننجایی مثلا لک باشه بعد این ردیب میچینن ردیب روناس میزنن نمک میزنن خواهر بزرگی من خوب شور میکنه اون شور مایشور قشنگ شور میکنه بعدن زمانی که غذای محلی داری اینو باقلا خورش اینو سرخ میکنن درسته؟ چه کمی توی تمیز میکنن قبل تمیز میکنن آره نه میخوان شور کنن دیگه تمیز نمیکنن نه اونا تمیز نمیکنن اول اگه تمیز کنن که خیلی عالی میشه ولی تمیز نه خیلی اشبالش در میارم یه ذره تلخی میزنه آره چون اونجا توی نمک میونه میترکه آره میترکه زالش تارکل زالش زهل مرگ میگن شد همونه به خدا دیشب من به خاطر فارسی خیلی مدرسه چوب خوردم ولی همیشه میگی ولی میدونی چیه الان دیشب خواب دیدم یه نفر به من گفت تو برای من فارسی رو گفتم ای خدا من نمیدونم که امروز صدارجی میخواد ویدیو بگیره حالا اینطور اینم از ماهی شور که اونایی که گیلانی نیستن گفتیم که توضیح بهشون بدیم اونا که گیلانی هم میدونن دیگه آره
جای خانم رفیعی، جای خانم امیر جان، امیر خیلی دوست داره. مثلا اشبلشه، مثلا اشبلشه. اشبل شور. کولی اشبلشه. مایه اشبل زیاد دوست نداره. چون ریزیه، دونش ریزیه، امیر خیلی دوست داره. جاش خیلی خالی. آره. باقلا خورش ما 20 دقیقه تمام پخت. اصلا باقلا پچ باقلا زود میپزه. مثلا جنسش خوب باشه زود میپزه. الان پخته داره تخم مرغ میزنه. ما یه سوال ازت داشتم. بله بفرمایید. چرا سیرا رو گذاشته بودی تو فریزر؟ سیر رو درست کردم گذاشتم تو فریزر برای اینکه یه زمان کار دارم سریع اون کار انجام بدم. یه دلیل دیگه هم به نظرم داره. بله. میدونی چرا؟ حالا این از نظر منه که من جزء تجربه‌ام پایین‌تره. چون سیرا بیرون میمونه کل میکنه. به خاطر اون کلاش میذارن که دیگه مال انزلی نیستی. آخه من مال دهدم ولی خدای کل میکنه یا نمیکنه؟ کل چی آخه؟ خب بدن جوانه میزنه. بس میگه حرف بهتره که تتیار وقت تو اپلی رشته زی. مرکز خدایی ولی به خاطر اونم هست دیگه نه کل جوانه. داره به یاد میده. ببین کجای کار. ببین این باقلا خورش ما بچه نگاه کن الان باید تخم مرغ بزنم. بچه‌ها این باقلا خورش یه شعرم داره. ما شعرشو بلدی؟ من بلد نی. باقلا خورش جوش کنه باز مره بیهوش کنه. باقلا خروش جوش کنه باز مره بیهوش کنه. شنیده بودی صدا تو؟ من عادل میخونم میشه. عادل دامادم به من رفته اصلا از نظر خلقیات رفتار دل بزرگ مهربانی همه چیزش از خودش تعریف میکنه. خب بچه این تخم مرغ زدم یه دونه اینجوری نصف میکنم که کامل بپره. آره بعضیا درسته میندازم. آره ولی درست خوب نیست. بعضی هم سرخ میکنم. آره آفرین. طرف لایجان کارم میکنه. مثلا ما 5 تا باشیم 5 تا تخم مرغ میندازیم. من دوست دارم یه دونه کامل بخورم. من خیلی دوست دارم. من زیاد اونجا دوست دارم ولی اونقدر نه. خب مامان تا این غذا حاضر بشه شما داشتی نماز میخونی چه اتفاقی افتاد؟ به دوستان بگو. چه اتفاق افتاد؟ پولو اصلا حوض من نه تازگی خدا شاهده حوض ندارم. یه دوست دارم کانادا است. اصلا اسمش اصلا مدتی اصلا یادم رفت. خانم رفیعی اصلا به خدا انقدر سعی کردم نمیتونستم یاد بیارم. حالا تازگی حوضم خیلی پد میشه. خب ولی پولو من سوخت. نه اون کامل نسوخت. کرد شد کرد. الان درست میگه. الان بعد میگفتم آره. ولی کلا نه خوبه بابا ولی خودش کاب داره. کرد شد. کرد چیه؟ یعنی تعدیل. آدم میدونی کرد چیه یعنی تعدیل؟ ما خوبه ما برنج میسوخت ما یه نون میذاشت روش بوی نون نه بوی میگیره. آره بوی سوخته. این نسوخته که اون چون لعابه چی میگن این چیزا روی دورش خب. ولی واقعا غذا توی دیوار روی خیلی خوبه بچه‌ها مخصوصا برنجش چجوری مثلا خورش توی گمش خوبه واقعا ستاره طعم خیلی خوبی داره. من دکتر رفتم دکتر به من گفت روت خیلی کمه. روت ماما میگه روت خیلی کمه. روی بدن چون دیگه آخه همه تو نسوزا میخورن. آره ما الان مدت‌های برای خودم اینجوری رو گرفتم و مثل میدونه گرفته بودم اصفهان رفته بودم یه مس گرفته بودم اصفهان اونو دادم به صدر خوشش اومده بود. چیکار کردی؟ داری؟ آره بعد دادم به چیز اکرم. نگفتم خاخر جان مالی که به من به تو دادم میخوای پس بدی به من پس بده. بچه هر چی میخواد بخوایم به ما میده. ببین اینو گفت که میخواست به اون نتیجه برسه که تو دادی به اکرم من به تو دادم. من دیگه به خدا من دوست دارم هر چیزایی اینا بگن حتی این پیرهن تن منو بده من میدم ولی به کسی ندم به دوباره برگردونم. قانون دوست داشت خودش بده. قانون مادر. دکترم گفت مثل بدنت کمه بودم دی چی کم نی آقا دکتر. ولی به خاطر اون ولی یه چیز میگم جنسش جالب نبود. آره جنسش خوب نبود. اون زمان 80 تومن گرفت. آره قشنگ سیاه شده بود و اون میگه مثل اینکه خیلی هم فایده نداره. قدیمی دیگه قدیمی نیست که خانم. وگرنه من همونو استفاده. خلاصه بچه‌ها تلاشتون رو بکنین به هر چی که میخواین میرسین مثل من که اینقدر این چند وقت تلاش کردم خلاصه دیگه به آرزوم دارم میرسم. و اینکه من خیلی ستاره رو تشویق کردم که دوباره کارشو شروع کنه. آره واقعا گفتم که چون زندگی همین لحظه هایی که داره میگذره واقعا نمیدونیم یه لحظه دیگه چی قرار سرمون بیاد
با همه خنده ها و شوخی هایی که میکنیم همه ما یه غمی توی دلمون هست که اون لحظه یادمون میاد، اما به نظر من امید خیلی قوی تر از ترسه. ما امید داشته باشیم به هر چیزی که میخوایم میرسیم. انشالله روزای خوبی رو در کنار هم از ته دلمون بخندیم، از ته دلمون همه ما. الهی خدا کنه برای مردم ارزانی بشه، خدا کنه این مردم جوانان ما خدا یه رای برای اینا باز کنه، کار باشه، الهی آمین، خیر و برکت باشه، الهی آمین، به حق فاطمه زهرا. الهی آمین. الهی که همگی سن سالم داشته باشن، دل خوش داشتن از دعای شما. دوستای ما، آشنای ما هر جای جهان هستن، هر جای دنیا هستن، خوش باشن همیشه. الهی آمین. الهی آمین. خب الان اون شعر باقلا خروش جوش کنه باز مرا بیهوش کنه. باقلا خروش به جای این کارا تموم شد. خواهر خسته نباشی، کار تموم شد. کارات تمام، خدا رو شکر. خسته کارام نباشی. تموم واقعا. شد. ما الان یه نهار خوشمزه داریم جای شما خالی. واقعا اگه هر روز بهم بدیم میخورم. آدم خیلی کباب دوست بیارید. داره. باقالی خورش، من باقالی خورش میخورم. نه راستش من کباب واقعا زیاد داره، عاشق کباب. خدا رو دیگه غذای محلی دوست خیلی دوست دارم مثلا، عاشقشم. خب بچه ها جونم، امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید، درستش کنید کنار خانواده، از این غذای گیلانی و خوشمزه لذت ببرید. اینم مامان خیلی جالبه که مامان کته درست کرده ولی خیلی راحت تونست داخل اون قابلمه روی بتونه برگردونه. قلقش هم یک کوچولو روغن بود به اندازه یه قاشو مامان اضافه کرد، بعد کته درستش کرد، ولی چون حواسش نبود یه کوچولو تعدیق. ولی تعدیقه دیگه، این تعدیقه. ما میخوریم این تعدیق، ما اینجوری دوست داریم. آره اینجوری میخوریم، ولی تازگی جدیدن یاد گرفتم ما اصلا روغن همینجوری تو روی دیگ برمیگرده برنجه، ولی من تازگی مثلا یه دوست آشنا مثلا میخواد بیاد خونه من نهار، یه نفر به من یاد داد، گفت که یه ذره روغن حالا یه مایی یا جامد یه ذره تو برنج بریزی دیگه برنج له نمیشه، مثلا چی میگن شور زیاد نمیشه، مثلا نرم میشه ولی دندون. الان این دندونه. آره دندون شده. آره. میگم که اگه نبود که اینجوری بر نمیاد. آره دندون. مرسی از اینم مامان. هفته بجار ما. مرسی از چقدر خوشگله. خدا دوستای من نگه داره، دوستای من به من دادم. من لیاقت ندارم درست کنم. دستشون در نکنه. به خدا ما از این چیزا لیاقت ندارم. دست مامان در نکنه. امروز وقت گذاشت این آموزش رو با هم بگیریم که شما هم ببینید و لذت ببرید. دست سیمین جونم در نکنه با اون که واقعا همیشه شرایط نداره باشه ولی همیشه همکاری میکنه با من. چون اینکه ما هم درست بچه‌ها رو نمیبینیم اما از اونجایی که پیام‌ها رو میخونیم ستاره به ما انتقال میده، خیلی خوشحال میشیم که از اینکه بتونیم شما رو با یه لبخندی شاد کنیم، ستاره ما رو حمایت کنید و اینکه همیشه در کنار ما باشید. آره. مرسی اینکه این ویدیو رو نگاه کردید. امیدوارم این آموزش رو دوست داشته باشید. بچه هفته بجار الان بگیر از آقادر جان انا مایشور تورو باقلا خروش با برنج دمی. آده جان این برگ تورو به ما بهش میگیم ولک. به این میگیم ولک ولی شما میگیم برگ. این ویدیو رو نگاه کردید، اگر دوست داشتید لایک کنید این ویدیو رو، برام کامنت بذارید. اگر به هر حال دوست دارید که بازم ویدیوهای شمالی بگیریم به ما بگید، سعی می‌کنیم که بیشتر از این ویدیوها داشته باشیم. خیلی خیلی دوستتون دارم. خیلی دوستتون دارم. ممنونم ازتون. دست شما در نکنه که امرا همکاری بگیری تشمی دست نمیه میست درجه نه همکاری او لاک کنید، حمایت کنید، لاک کنید. خلاصه شمی همگی دست نکنه. امنم شما دینیم خوشحالیم به خود. خلاصه شمی دست نکنه که ایم را همراهی دی. دوستتون داریم. خدا نگهدار. خیلی ممنون. خدا نگهدار شما باشه.